سلام، من حسام هستم و امروز قرار است که یه مانیتور رو با هم جعبه گشایی بکنیم و نگاه اولی که بهش خواهیم داشت یه مانیتور از برند دل که خب من به شخص خیلی علاقه دارم به این برند، چون دیوایسایی که ازش داشتم واقعا خیلی عملکرد خوبی داشتم. مانیتور P2419H که خب هر کدوم از این حروف یه چیزی رو نشون میدن. P نشون دهنده سری این مانیتوری که خب دل کلا 3 تا سری داره، S و P و U که S مخفف استاندارد، P مخفف پرو و U مخفف اولترا شارپه. برای کسایی که کار حرفه‌ای میکنن سری P کاملا جواب میده. از طرفی عددهای بعدی که 24 نشون دهنده سایز این مانیتور که خب 24 اینچه برای خیلی از کسایی که چه میدونن گیمینگ میکنن، کد نویسی میکنن، کار گرافیک یا ادیت میکنن هم به نظرم سایز بسیار مناسبیه. 2 تا عدد بعدی که 19 نشون میده که توی چه سالی ساخت شده که خب 2019 و خب حرف آخر نشون دهنده رزولوشن این مانیتوره که خب فول اچ دی. این مانیتور رو من به قیمت 7,119,000 تومان توی این تخفیف 99 دیجیکالا خرید کردم. الان فکر میکنم قیمتش یه مقدار متفاوته، اما هولوش 7-8 میلیون تومان میتونید خرید بکنید. میپردازیم به جعبه گشایی. مانیتور 24 اینچ دل از پنل IPS یا این پلین سویچینگ بهره میبره و همین ویژگی کمک میکنه تا رنگ‌ها در تصویر از زوایای مختلف به خوبی نمایان باشن. پنلی با رزولوشن 1920 در 1080 با رفرش ریت 60 هرتز و روشنایی 250 نیت. کنتراست این مانیتور 1:1000 و نسبت ابعاد اون 16:9 که باعث میشه مانیتوری ایدئال برای تماشای محتوای ویدیویی و گیمینگ باشه. این مانیتور از یک هاب USB 3 داخلی بهره میبره که میتونه خیلی به کار بیاد. برای مثال میشه دانگل موس، کیبورد و یک گیم پد رو بهش متصل کرد. البته که پورت‌های کناری USB 3 و پورت‌های پشت مانیتور USB 2 هستند. این مانیتور امکان اتصال با درگاه HDMI، دیسپلی پورت و VGA رو داره که بسیار کامل به نظر میرسه. ممکنه برای بعضیا سوال پیش بیاد که تفاوت پورت‌های HDMI و دیسپلی پورت چیه؟ از نظر کلی این دو استاندارد شباهت زیادی به هم دارن، ولی میشه به پهنای باند بالاتر درگاه دیسپلی پورت نسبت به HDMI اشاره کرد که همین موضوع اجازه اتصال مانیتورهای بیشتر رو به کاربر میده. از طرفی پورت HDMI بسیار محبوبیت بالایی داره و ویژگی متمایز اون امکان اتصال اینترنت از طریق این درگاهه. سرعتی برابر با 100 مگابیت بر ثانیه. دیسپلی پورت بین گیمرها محبوبیت بالایی داره و دلیل اون پشتیبانی این پورت از تکنولوژی‌های FreeSync AMD و G-Sync NVIDIA است.
پایه این مانیتور امکان چرخش به راست یا چپ تا 90 درجه، سویول یا چرخش افقی تا 45 درجه، تیلت یا چرخش عمودی از منهای 5 تا مثبت 21 درجه و تغییر ارتفاع 130 میلیمتری رو ممکن میکنه. وزن کل مانیتور 3.26 گرمه و فاقد اسپیکر برای پخش صداست. خب میدونید من دیوایس های مختلفی رو آنباکس کردم. بعضی از اونها خب خیلی شاید توصیه نکنم، بعضی از اونها رو بگم که خودتون برید بیشتر تحقیق بکنید، اما این مانیتور جزو اوناییه که به اصطلاح نو برینر، یعنی اصلا شکی نباید داشته باشید در خریدش به خاطر اون کیفیت بالایی که داره و طراحی فوق العاده شیک و جذابی که داره، امکاناتی که داره، این که به راحتی میتونید مانیتور رو بیارید پایین ببرید بالا و این هینجی که براش در نظر گرفته شده برای چپ و راست کردن مانیتور بسیار ویوینگ انگل های خوبی داره، از زوایای مختلف به راحتی میتونید پنل رو ببینید چون IPS و اگه قصد خرید مانیتور رو دارید و بودجه‌تون هم همون هولوش عددی که بهتون گفتم، میتونید برید و این مانیتور رو با خیال بسیار راحت خرید بکنید. خیلی ازتون ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردید، خیلی ممنونم که کامنت میذارید، نظر میدید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.